قاعده 157 چی هست که قنطره را بشناسیم و دلایل اثبات قنطره را بشناسیم. فهمیدین؟ قنطره و دلایل اثباتش را بشناسیم. این حال قنطره چی هست؟ قنطره برادرای عزیز در زبان عربی به دو معنا میاد، به معنای پل یا یک مکان. و در اصطلاح چی هست؟ در اصطلاح مکانی هست که در اینجا برای قصاص بنده هاست، یعنی حقوق مخلوق محاسبه میشه. فهمید؟ یعنی در صراط حقوق الله هست، در قنطره حقوق عباد الله هست، بنده ها هست. غیبت کس را کردی، علما میگن که قنطره کس دو اجتهاد است از علما والله اعلم. بعضشان میگن که نظر به احادیث اتو اجتهاد میگن صراط که است قنطره پل است به ادامه صراط، یعنی وقتی که صراط ختم میشه یک پل جدید که از اینجا باز حقوق بنده ها شروع میشه. یک پل دیگه است به ادامه صراط. حقوق الله که ختم شد شروع میشه حقوق بنده ها، حق بنده ها قصاص گرفته میشه. این قضیه. بعضی میگن پل نیست، یک میدانی دیگه هست. در ختم صراط یک میدانی هست که باز اینجا کل مردم جمع میشن و باز میگه برادر از این میدانی حقوق الله را تکمیل کردی، آل حق بنده ها را جواب بده، باز داخل جنت شد. این آل فلانی نفر غیبت کردی، این آل به جوابش بده. فلانی نفر دشنام دادی، زمینش غصب کردی، مالش گرفتی، خوب فصاحت داری، خوب چالاکی داری، سر خانه مردم دعوا کردی. بعضی کساس خانه شخصی داری لکن رو زبان بسیار خوبش داره، قاضی و محکمه و ریش سفید و کلان قریه را کلش چی میده؟ قناعت میده. تو بیچاره زبان نداری. اینجا در قنطره حساب میشه. استاد شو حق زیر بش بدی، دشنام دادی، مالش خوردی، حقش خوردی، استهزا و مسخرگی کردی، توهین و تحقیر کردی، آبرویش ریختاندی. پس کل ازی در قنطره یک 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 محاسبه میشه. بعد از او باز میشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی که عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، حدیث صحیح البخاری است، اذا خلص المؤمنون من النار، رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که مؤمنا از آتشی که در کجا بودن؟ در صراط بود، از او خلاص شدن. حبسوا بقنطره بین الجنه و النار، در یک قنطره پل است یا میدان است والله اعلم، جمع میشن در بین جنت و دوزخ. فیتقاصون مظالم کانت بینهم فی الدنیا، همو چیز امور ظلم هایی که در دنیا کردن یکی بالای دیگه اونجا قصاصش گرفته میشه. حتی اذا نقوا و هذبوا، باز وقتی که یا پاک شدن، تهذیب شدن، هذبوا دیگه کل حقوق مردم هم از گردنش خلاص شد، اذن لهم بدخول الجنه، باز برشان اجازه داده میشه که آله بفرمایین برو به جنت. فوالذی نفس محمد بیده، قسم به او ذات است که نفس محمد به دست اوست، لاحدهم بمسکنه فی الجنه اعدل بمنزله کان فی الدنیا. میگه انسان قدر جای خود در جنت خوب پیدا کرده میتونه بفهمه که از جای خود در دنیا کرده هم، یعنی از خانه شخصی خودم کرده اوره باز خوبتر چی میکنه پیدا کرده میتونه. فهمیدین؟ پس بعضی کسا هستن در نماز عبادت بسیار خوب هستن، باز حقوق مردم در غیبت و تهمت و
حرام خوردن و فریب دادن و رشخند زدن و توهین کردن و تحقیر کردن بازده بسیار ضعیف هستند. قاعده 158 ساختمان صراط قنطره را به شکل توقیفی بفهمیم. به شکل توقیفی اونمو هست که علما میگن که پیشتر براتون گفتم که صراط هم غیب است و قنطره هم غیب است. پس اما قسمی که برای ما احادیث و روایت آمده در این باب با ما اکتفا بکنیم و بیشتر از او زیاد چی نکنیم.